10 سال گل نچیدم از پشتهای قشلاق، از پشتهای قشلاق یک دم هوا نخوردم. در سرزمین غربت از سکته ناتوانم، دور از خمی مزارم من جان نمی سپردم. در پشتهای قشلاق خوابیده 7 پشتم، ای کاش می گرفتم هر پشته را به پشتم. یک دم اگر نکردم قشلاق را فراموش، گفتی تو می زند سخت کلتوتی آن مرا مشت. گردی مزار مادر 10 سال من نگشتم، 10 سال من نگشتم گردی مزار دادر. هر یک گلی سیه گوش چون خواهری سیه پوش، در آرزوی من بود 10 سال دیده اش تر. بی من در این قدر وقت گوری پدر فرو رفت، تا که پدر برآمد از باغ کو به کو رفت. انگوری لعلش اکنون از خون سینه من، انگوری جوزش اکنون از اشک دیده من. گردون غربتم را من پاره پاره دیدم، چون شیشه شکسته چون شیشه پاره دیدم. چون شیشه می زند رگ چون شیشه پاره تیز است، چون شیشه می کند خون چون شیشه خون ریز است. باری نآرمیدم من در کنار آرام، هر قدر موج آبش پای مرا نبوسید. به از خمی مزارم کو جای آرمیدن، چون مومیای آدم در خاک خود نپوسید. باران غربتی من 10 سال کم نبارید، سبزید استخوانم شاخ قلم نسبزید. بعد از تو ای دوشنبه من شعری تر نگفتم، در شهر غربتی من جز خار غم نسبزید. نوروزی نوزمان را من زنده کرده بودم، 10 سال من ولیکن نوروز را ندیدم. آب و هوای غربت کی صاف و معتدل بود، در شهر غربتی من روز را ندیدم. 10 سال من کی بودم پابند ناتوانی، شاید مرا کشایند چون مرغ آسمانی. در جشن دلفروزی نوروزی باستانی، نوروزی داستانی، نوروزی آریانی.